سلام علیکم، سلام علیکم، سلام علیکم. سین و صاد و زین و زاد و القین و الغاد، غین صاد. بفرمایید چه استقبالی. مردشور ریخته همه تونو ببرن جماعت جیر خود. بفرمایید بشین آقا بشین. بله بفرمایید سین و صاد. بفرمایید بفرمایید. خب آقا بتمرگید دیگه. زبون آدمیزاد مثل که شما عادیتون نمیشه. سین و صاد. همین وحشی بازی ها رو در میارید کردنمون تو لیست دیگه. اعوذ بالله منم شیطان الرجیم. با سلام خدمت مقام عظمای ولایت دون یدیه و السلام علی المداحین و المداحون و قد بسیجیات و البسیجیون و الذین سارقات و السارقون فی العمل الرانتیات و الرانتیون الی الونزوئلات و اللبنانیون و ابرزار و اللباس شخصیون فی کف خیابون. در خدعه سیاسی عبادی این هفته میخواستم در رابطه با مقام عظما القرای جهان اسلام صحبت کنم که تو این مدت بدجوری دارن امش رو قر و دبه و قرا میکنن. اما به محض ورود به صحن نماز جمعه دیدم رو تابلوی این تریبون این جمله به یاد موندنی از امام راحل رو که نوشتن لکن گاز نداریم فقط بوس، که اصلا ما تو متحیر موندم. امام خوبی ها اینقدر رأفت، اینقدر صمیمیت در وجودش موج میزد. برای همین گفتم گور بابای مقام عظما بپردازم به همین موضوع گاز که این روزها موضوع داغی است. مستحضرید رئیس جمهور محبوبمون با 6 کلاس سواد چطور داره با طرحهای آنگوزمان خودش قطار پیشرفت رو هدایت میکنه و نقشه های دشمنان و ایادی استکبار رو نقشه براب میکنه که همه اینها نشانه ولایت مدار بودن ایشونه و باعث میشه که اینطور قابل اعتماد باشن ایشون. این درجه از اعتماد ولایی رو بنده حقیر فقط و فقط در آفتابه سراغ دارم که بنده در مواجهه با اون دلم میخواد همه چیزم رو بهش نشون بدم. اینطور اعتماد موج میزنه درشون. حالا یک سری ایراد میگیرن که ایشون به وعده های انتخاباتی خودش عمل نکرده. مثل که گفته بودن 1 میلیون مسکن میسازن اما خب خبری نیست. عزیزان چرا نساخت؟ خب عزیزان اگر ساخته بود الان اونها هم گاز نداشتند. ببینید این تبیین جهادی که مقام عظما فرمودن چقدر سر لوحه کار ایشون قرار گرفته. ایشون خواب و خوراک نداره. مگه عکسشون رو ندیدین؟ از بس قصه میخوره شکمش باد کرده. در این مدت که مشکل گاز داشتین خود ایشون و وزیر قطع گاز و تمام اعضای کابینتشون سرزده میرفتن مرکز کنترل شرکت ملی گاز. چرا؟ که گاز رو غافلگیر کنن تا فشارش تو لوله ها زیاد بشه. ببینید عمق راهبردی ذهن ایشون رو تازه با 6 کلاس سواد. 6 کلاس. نکته مرتبط دیگه که بنده فکرش رو هم نمی کردم اینقدر پیچیده عمل بکنه این دولت، همین داستان اغتشاشات اخیر هست. در تبیین جهادی که توسط همین بسیجیان عزیز انجام شد متوجه شدیم که تمام اغتشاشگران هدفشون لخت شدنه و در یک حرکت آتش به اختیار همین رئیس جمهور 6 کلاسمون گاز رو قطع کرد که اونها سردشون بشه و لباس بپوشن. حالا آقای استکبار، آقای ایادی شرق و غرب، آقای دشمنان شرق و غرب فشار بخورید. اصلا چرا عظما یه آخوند با 6 کلاس سواد رو آورد کرد رئیس جمهور؟ چرا؟ برای اینکه شرایط ما آخوندها رو درک میکنه. خب ما همین جوریش هم خسته ایم، نیاز به تعطیلی داریم، نیاز داریم همش تو خونه بمونیم. الان 2 روز تعطیلی برای برف، 2 روز تعطیلی برای گاز، 2 روز تعطیلی برای آلودگی هوا، بعدش هم که دیگه جمعه.
با این کار تمام نقشه های این براندازها و دشمنان نظام رو که عمامه ما رو این در پپسی میپروندند نقشه براب کرد. احسن، شما ببینید این قطار پیشرفت با چه سرعتی داره حرکت میکنه. در اینجا من جا داره که تشکر کنم از همه دستاندرکاران صدا و سیما که الحق و الانصاف این روزها خوب این موضوع قطعی گاز رو پوشش دادند. من دیدم برنامه درست کردند که چطور در زمان قطعی گاز از سرما لذت ببریم. یا اون یکی کارشناس میگفت دور خودتون پشم گوسفند بپیچید که سردتون نشه. جل الخالق. یعنی من تحسین کردم این گوسفند رو که خودش رو دور یک کارشناس پیچیده بود و اومده بود تو تلویزیون. در پایان خطبه اول بنده میخوام یک خبر خوب هم به ملت همیشه در صحنه و شما عزیزان بدم که قرار به زودی مشکل گاز مرتفع بشه و قرار شده که برای حل مشکل گاز مهران رجبی رو وارد لوله ها بکنند تا این قطار پیشرفت هر چه سریعتر حرکت کنه. البته همه اینها سیاه نمایی هایی هست که توسط دشمنان نظام مقدس جمهوری اسلامی انجام میشه، وگرنه گاز که هست اتفاقا به وفور هم هست، کف خیابون ها هم هست، فقط توفیرش اینه که یه خورده اشکت رو در میاره. گاز اشکاور، گاز فلفل که این هم از رأفت مقام عظمای ولایت و همین رئیس جمهور 6 کلاسمون هست. بله. و ای تا اینجا دوست داشتی یاد نره که لایک کنی، سابسکرایب کنی، با دوستاتم به اشتراک بگذاری. قربون دستت میرسه. یه دکمه تانکس هم اون زیر هست، بزن که بیگاز نمونی، به استمرار برنامه‌های ما هم کمک کنی و سینه و صاد. خب در پایان دست هامون رو به آسمان میگیریم و استغاثه میکنیم به جسم ناقص مقام عظما، به ترموستات ایشون که به نشتی افتاده، به 6 کلاس سواد رئیس جمهورمون که هرچه سریعتر این قطار پیشرفت رو متوقف بفرما. در پایان از همه امت همیشه در صحنه میخوام که به فرزندان خودتون پرواز کردن بیاموزید که این مملکت بد رو هواست. آقا بدا. و سلام علیکم. شما فیلتر شکن خوب سراغ ندارید؟ فیلتر شکن رو سینه و صوتی و سینه و صوت.